من اسعدم، رضا اسعد. یه پروژه پشت سر منه. اصلا بهت نمیاد بد اخلاق باشی. بیا از اول بگیر. برو بریم. سلام، من رضا اسعد هستم. یه پروژه خاص هست که خیلی برای خودم جذاب بود. این پروژه تقریبا 1 سال این پروژه زمان برد تا به نتیجه رسید. یه ایویکو A36 سری 15 پشت سرمه. بریم با هم ببینیم که چرا این ماشین اینقدر خاص بود و اینقدر طول کشید تا چیزش. ایویکو A36 خیلی سایز اتاقش کوچولوه. اینم بگم که اینا 2 تا تیپ اتاق دارن. یه تیپ اتاقشون سری نسل قبلی این هاست که درب کشویی نداره، فقط یه در راننده و شاگرد داره. بهش میگن A36 معمولی. A36 معمولی. این آپدیت شدهشه A36 15 که درب کشویی داره، یعنی جدا از در جلو و عقب، در کشویی هم قسمت عقب داره. اون مدل A36 معمولی اینجاش ثابته و ورق یه تیکه است و فقط برای ورود و خروج باید از در جلو استفاده کرد و رسما این صندلی حذف شده توش. بله، اینجا صندلی نداره توی A36 معمولی. خب به واسطه اینکه خب طول این ماشین خیلی کوتاهه، کلا از پشت صندلی تا انتهای ماشین 2 متر و 40 سانت بیشتر نیسته. یعنی اگه بخوام بگیم اندازه یک سمند طولش، تقریبا اندازه سمنده. از اون جایی که خب میخواستن مالک این ماشین که خب آقای برفی هستن، اینو یادم رفت بگم، و ایشون سفرهاشون 90% سفرهاشون برون مرزی هستش، یعنی عشق اروپا داره، بیشتر برای اروپا رفتن دارن. غیر از این ماشین یه دونه ماشین دیگه هم داشتن، عین همین اونم A36 15 همینجوری درکشویی. منتها خب اونو خیلی سال پیش درست کرده بودن. این پروژه برای چی میگم خاصه؟ به خاطر اینکه تصمیم داشتن که روی این ماشین جدیدترین، بروزترین امکاناتی که برای کمپر وجود داره رو روی این ماشین پیاده بکنن و چون تجربه اون ماشین رو هم داشتن، میخواستن که داخل این ماشین تمام امکانات رفاهی که یک کمپر میتونه داشته باشه رو توی این داشته باشن. برای همین خب پروژه خیلی طولانی شد. حالا طول اتاق این ماشین کم بود، نمیشد داخلش هم سرویس حمام توالت رو داشته باشی، هم آشپزخونه رو داشته باشی، هم جای خواب رو داشته باشی. اومدیم چیکار کردیم؟ برای این ماشین یه دونه سقف بازشو درست کردیم که کلا جای خواب منتقل شد تو طبقه دوم ماشین که الان باز می‌کنیم ببینید. دونه همه رو باز می‌کنم نشون میدیم. فضای پایین دیگه برای جای خواب اشغال نشد. برای همین تمام تشکیلات آشپزخونه به بهترین سایز ممکن اجرا شد و به جرئت میتونم بگم بزرگترین سایز کابین حمام و توالیتی که تا الان من تجهیز کردم توی این ماشینه. باورتون نمیشه، ولی حالا میریم از نزدیک میبینیمش. قبل از اینکه بری تو بیا بیرون رو تموم کنیم. بیرون امکاناتی که بیرون این ماشین هست، شیشه عقبو حذف کردی درسته؟ این ماشین به صورت فابریک اینجاها همه شیشه داشت. 4 تا شیشه مدل این شکلی بازشو مینیبوسی. این 2 تا شیشه این و قرینش رو کلا حذف کردیم، جاش ورق آهن قرار گرفت. این شیشه و اون یکی شیشه ها حذف شد، به جاش اومدیم پنجره های کمپری گذاشتیم که خب مزیتی که داره عایق صدا هست، عایق حرارت هستش، بازشوش خوبه، به سمت بیرون باز میشه و از همه مهمتر پرده و توری داره و فوق العاده عالیه برای یک کمپر. روی بدنه درب کشوییش یه دونه میز تاشو گذاشتیم که وقتی بیرون ماشین هستن و اگه احتیاج به یه میزی داشتن، میز باز میشه که زمانی که سایبون باز بشه میز و صندلیات اینجا بذاری، یه میز اضافه داری. دقیقاً. که البته اگه در باز بشه میز میاد این طرف، اجاق گاز اونم بده بیرون. حالا یواش یواش از تو بیرون شروع کنیم بعد اونو بده بعد بریم اونجا. اینجا که میز باشه خیلی راحت اجاق گاز هم که داریم، یعنی اینجا آشپزی میکنید، میز اینجاست، 2 تا صندلی فقط کافیه بذارید و سلام. خب کیت دوش بیرونی داره،
دریچه پر کنه آب مخزن. چون فضای بار این ماشین خیلی کم میشد یه دونه کوله پشتی براش گذاشتیم به اندازه 3 تا سمند، صندوق عقب سمند این تو فضا داریم. 250 کیلو ظرفیت بار استاندارد این کوله پشتیه. این کوله پشتی هم چیزی نیست که بگیم ما اختراعش کردیم. این کوله پشتی تاییدیه اروپا رو داره و کلا وارداتی است، اینجا ساخته نمیشه، وارداتی از اون طرف میاد. بنا به سفارش مشتری که حالا رو چه ماشینی قرار نصب بشه، چراغ‌های خطر عقبش هم مدل چراغ‌های خود ماشین روش نصب میشه و میاد اینجا. با روی لولای در ماشین سوار میشه و به راحتی کوله پشتی باز و بسته میشه. در ماشین هم قابلیت باز و بسته میشه باز و بسته‌اش کنیم ببینیم چه جوریه. این ورم توضیحشو بدم که دیگه میریم. این طرف هم مثل اون طرف این پنجره کلا حذف شد، بسته شد، یه دونه پنجره کمپری. این طرف سوکت برق ورودیه، زمانی که برق شهری دم دست هست ماشین رو به اون وصل میکنن که باتری‌ها شروع به شارژ میشه. هواکش سرویس حمام. 4 طرف ماشین از این دوربینا هست، دوربین 360 درجه است و پروژکتوری که برای تأمین نور دور تا دور ماشین هستش. خب بهتر اول بریم داخل ماشین، بعد میایم تو قسمت این ویدیو رو خواهش میکنم تا آخر ببینید، چون قسمت حیاتی این ماشین که متفاوتش کرده پشت این درهاست. حتما تا آخر ببینید این ویدیو رو. خب برو تو. البته با کفش هم میتونیم بریم چون موکت نداره. امکاناتی که بعد به ورود وارد این ماشین به چشتون میخوره، فریزر کشوی اینجاست، سینک و اجاق گاز بیرونیش هم که همونجا باز کردم، یه دونه اجاق گاز و بخاری در جای دیزل اینجا داریم. صاحب ماشینم اینجا وایساده نظارت میکنه، آقای روزبه برفی. دلیلی که این ماشینم متفاوت شد اینه که آقای برفی این ماشین رو به عنوان یک پروژه آزمایشی برای تکنولوژی های نوینی که داره از کشورهای مختلف به عنوان تجهیزات کمپر وارد کشور میکنه، همه رو روی این ماشین تست کرد که از اینجا به بعد مشتری‌ها بدونن یک ماشینی هست که نمونه کاره و همه چیزای روش نصبه. اینجا سینکو داریم با شیرتاشو، زیر 3 تا کشو برای وسایل، یه دونه یخچال 80 لیتری این قسمت، جای گیلاس، شربت خوری مخصوص. این لوازمی که شما الان میبینید اینا مخصوص کمپر. چرا؟ قفل داره. این قفل داره، توی حرکت این گیلاس از اینجا نمیفته پایین. عجب. این شکلی میاد اینجا، یه طبقه پایین‌تر، بالاتر. قفل دیگه تکون نمیخوره. این قسمت کلید بخاری در جا برای طبقه بالا. طبقه پایین بخاریشو از اینجا میگیره، طبقه بالا بخاریش جداست. سیستم مولتی پلیرشه. چی کار میکنه مولتی پلیر؟ یه سیستم پلیره، از روی فلش یو اس بی شما موزیک و صدا هرچی بخوای. این پلیر مخصوص کشتی و قایق و اینجور چیزاست که توی کمپر هم ازش استفاده میشه. برند سیفلوه؟ نه، یه برند دیگه به نام جنین مارینه که مخصوص کشتی. این کلمه مارین که میاد مال کشتی میشه. یعنی مثلا بلنگو و اسپیکراشون کلا ضد آب هستن. بلوتوث دارن. بعد اینجا هم که دیگه خب فضای کمودا، اینجا دوباره باز یه سری کمودا کشو هست برای وسایل. از اینجا نگاه کن، یه سوپری. جا ادویه‌ای ها مخصوص کمپره. چرا؟ هر کدوم شیشه خودشو داره، داخلش هولدرش طوری هستش که ضربه باعث نمیشه این شیشه بشکنه. به هیچ عنوان تو تکون اینا آسیب نمیبینه. خودش قاشق داره، همه چیز حساب شده است توی کمپر. به خاطر اینکه فضای کمی بگیره،
هر جا ادویه‌ای قاشق خودش داخل خودشه، لازم نیست یه قاشق جداگونه برای اینا داخلش بذاری. و این شکلی هم که محکم میشه. بذار بدون اینکه لازم باشه در باز کنی، اینم اینجوری پیچی باز میشن. اینجوری استفاده میکنی، میذاری سر جاش، میبندی. تمام. خب یه دونه پله هم اینجا داریم. اینو دوباره که میزنی پله میاد بیرون، دوباره که میزنی پله میره تو. اگر روی تیک بذارمش از در فرمان میگیره. آها خیلی خوب. یعنی در رو باز میکنی اتوماتیک پله میاد بیرون. اتوماتیک منوالش. خب اینم که یه دونه پله برقی. حالا راجع به یه چیز خاصه این ماشین مفصل توضیح میدم که چرا خاصه. این پله هم به صورت دستی میتونه فرمان بگیره باز و بستشه، هم با باز و بسته شدن در میتونه فرمانش رو بگیره باز و بستشه. اینا همش پشتش یه دنیا تکنولوژیه. اینا رو اون پشت ماشین که رسیدیم بهمون بگو. یه بخشش توی ماشینه، یه بخش اعظمش پشت ماشین. و اما کابین حمامی که گفتم به جرئت بزرگترین. بذار اول چراغش روشن کنم. بفرما. لباسشویی اینجاست. لباسشویی، توالت برقی خردکندار، روشویی، پک کاملش مخصوص کمپر و کاروان هستش. روشویی اینجا نصبه. دوش و دوش که نیستین. چرا دوش؟ نه دوش اون طرفه. دوش اون طرفشه. این مال شیلنگ دستشوییه. اون کلیدای خردکن و تخلیه فاضلاب دستشوییه. کلیدای بخاری و کلیدای آب گرم کنه اون گوشه است، میبینید اون پشته. و اینکه نورپردازی هم که رو خودش فابریکی هست. دیگه چی؟ دیگه همین سمت راست هم که اون زیرم یه کمد وسیله است دیگه، درسته؟ بله اون زیرم جای مواد شویانه. عرض و طول این حمامو بهمون میگی؟ عرض کل ماشین، عمق حمام هم 90 سانته. یعنی مثلا 140 خورده ای شد. 140-50 سانت عرضشه، طولش هم 90 سانت. واقعا بزرگه. صندلیاش عوض شد و 2 تا صندلی بادی قرار روش نصب شد. به خاطر اینکه توی این ماشین ما سیستم باد رو گذاشتیم که حالا میگم چه استفاده‌ای ازش میشه. یکی از استفاده ها صندلیاست. اون ضربه هایی که توی جاده های خیلی خوب ما وجود داره رو این صندلی‌ها یه بخششو میگیره، دیگه خسته کننده. یه صندلی راننده اتوبوس. دقیقاً مثل اتوبوس، کامیون، تریلی. روی این ماشین رو محورهای عقبش بالون هستش برای تنظیم ارتفاع، تنظیم شیب و زاویه ماشین. دریچه‌های تخلیه فاضلاب این ماشین به کمک همین سیستم باد باز و بسته میشه و برای مواقعی که برای پنچرگیری و اینا میخواین از این باد استفاده میشه. یه لحظه بشین پشت فرمون، یه کاری میخوام نشونم بدی. الان این آینه هدفش نشون دادن دوربین 360. این آینه کلا دوربین 360، یعنی در دنده رو عوض کن، بذار دنده عقب. 4 طرف تصویر رو شما داری. به محض اینم که بذاریش توی دنده عقب، تصویر از بالا داره عقب ماشین رو کلا نشون میده. این دوربین ضبط هم میکنه. بله. یعنی هم 360 درجه رو به راننده نشون میده، هم ضبط میکنه بسته به رمی که توشه. دقیقاً. تا حدود 7 روز، شاید هم رم بزرگتر بیشتر ضبط میکنه. به عنوان یه دوربین مدار بسته هم میشه. دقیقاً. قلمدادش. بعد یه آپشن دیگه هم اینه که با هر راهنمایی که میزنی میاد اون زاویه رو نشونت میده. من چون خودم یه عقب جلو فقط کرده بودم اون دوتاشو دیده بودم. اون رو بزن راهنما. الان زاویه این طرفو دارم میبینم. حالا الان نگاه کن، رفت رو دوربین جلو. یعنی در حرکت به عنوان یه دوربین ثبت وقایع هم میتونی ازش استفاده بکنی. عقب خیلی هم عالی. و اینکه وقتی که ما تلویزیون بالا رو داریم، تلویزیون 22 اینچی بالا حالا اونم میگم بهشون. وقتی که من دارم ذوق کردم دارم تون میگم اینا رو. وقتی که بالا خوابیدی میتونی دور تا دور ماشین رو به صورت مدار بسته ببینی روی تلویزیونت. اگر اتفاقی چیزی دور ماشین بیفته، بذار یه کاری بکنیم، چون یه بخشیشو خودت درست کردی
رضا توضیحات رو بده، بعد من میکروفون خودم میدم به شما، من دیگه ساکت میشم، شما دوتا تنظیماتی که رو گوشید میخوای انجام بدی رو همه رو یه دور به بچه‌هایی که فیلمو نگاه میکنن نشون بده. بریم بیرون. نه من میرم بیرون. یه بخش اعظم و جذابش اینجاست. بیا این طرف. چیکار کنم؟ این برید مانیتور اینجاست. توی این ماشین در اصطلاح عامیانه هیچ کلید پریزی نداریم ما. همه چیزایی که توی این ماشین میبینی به وسیله این صفحه کنترل میشه. حالا چرا روی این ماشین این کار کردیم؟ مهندس برفی تخصصشون اتوماسیون و ساخت و اجرا و برنامه نویسی ماشینالات و صنعتی و کارخونه ها هستن. از روز اول تصمیم بر این بود که تمام این دانش و تجربه‌ای که توی کارخونه ها تا حالا داشته رو به یه نحوی توی کمپر اجراش بکنه. الان توی این ماشین برای چی ما میگیم 1 سال طول کشید؟ برنامه نویسی که برای این ماشین شده، حالا من عامیانه‌شو میگم، بعد خود روزبه توضیح تخصصیشو میده. توی این سیستم سناریو داره، یعنی شما وارد این ماشین میشی لازم نیست بری تک تک چراغا رو روشن کنی. مثلا الان میخوای آشپزی کنی، فقط میری اون سناریوی آشپزی رو میزنی، نورایی که مخصوص این قسمت ها هست فقط روشن میشه، یا هواکش و هودش روشن میشه. میخوای بری بخوابی، نور قسمت خواب رو میزنی، میاد تمام نورا رو خودش کم میکنه، فقط نور قسمت اتاق خواب رو روشن میکنه. میخوای سقف رو باز بکنی، اول اینجا بهت میگه که شما یه ارور داری. ارورت چیه؟ سوئیچ ماشینت بازه. تا زمانی که سوئیچ ماشینت باز باشه نه اجازه میده سقف باز بشه، نه اجازه میده سایبون ماشین بره بیرون، نه اجازه میده این پله برقی بره بیرون. یعنی تمام فکرهای ایمنی شده که شما در زمان حرکت 1% هم شک نمی‌کنی که این پله بازه، چون اگه باز باشه این سیستم آلارم میده، اجازه نمیده اصلا ماشین روشن بشه. یا سقف تو حرکت یه بچه این پشت باشه بخواد دکمه رو بزنه، هر کاری بکنه این سقف باز نمیشه چون ماشین روشنه. پشتش خیلی داستانا هست. این کوچولوسی که من گفتم حالا نگاه بکنیم، تقریبا همون سیستم کنترل پنل ابرا هست. دماها رو داریم، سطح مخزن رو داریم. کنترل پنل ولکان هست. آره رو ولکان هم دقیقا همین بود. حالا روی این تمام باد مخازن هست، باد بالون ها هست، به صورت هوشمند خودش تشخیص میده سطح تراز چجوریه، کدومو بیشتر ببره بالا، کدومو کمتر بیاره بالا. و عرضم به خدمت شما که خیلی داستان پشتشه، اینو باید خیلی مفصل راجع بهش حرف بزنیم. حالا البته دونستنش هم خیلی به درد مخاطبین این ویدیو نمیخوره، جزئیاتش. کلیتش اینه که جذاب باشه. اینجا شما خلال دندون هم بخوای بکشی یه آپشنی هست میزنی خلال دندون اینجا چیک میاد جلوی دستت. حالا از این قسمت ما الان میخوایم سقف رو باز بکنیم. ورودی سقفمون کجاست؟ این دو تا دریچه‌ای که اینجا داریم. من میرم بیرون، شما دکمه رو بزن که از بیرون باز شدن رو بگیرم. خب سقفش هم از بیرون این شکلی میشه. بفرمایید. خیلی خوش اومدین. بریم طبقه بالا. این تو یک جای خواب 2 متر و 20 سانت در 160 عرضشه. 160 اینجوری 2 متر و 20 سانت هم طولشه. یعنی میری بالا این درها رو میبندی و آسوده میخوابی. سقف رو ببینید، 2 تا از اسپیکرهای ضد آب مارینا نمیدونم چی هم اونجاست. یه دونه مانیتور تاشو هم اونجاست که اندرویده. علاوه بر این که تمام امکانات یک گوشی اندروید رو داره، زمانی که بالا هستن خب به تبع وقتی میخوابن این 2 تا دریچه بسته است که دوشک شد. حالا چجوری از فضای بیرون مطلع بشن چه خبره؟ تمام تصویرهای اون دوربین 360 درجه اون رو هم قابل مشاهده است. شب اگه صدایی بشنون فقط کافی اون رو روشن کنن، تصویرهای دور تا دور ماشین رو میبینن که چه اتفاقی بیرون افتاده. این در چرا 2 تا لنگه داره؟ یه نفر بالا خوابیده، یکی میخواد بیاد پایین، لازم نیستش که اونو بلندش کنن که از در بیان پایین. هر شخصی که بخواد بیاد پایین در سمت خودش رو فقط کافیه دوشکش رو بلند کنه، در رو باز کنه، از همون قسمت میتونه بیاد پایین.
اون یکی نفر میتونه راحت به خوابش ادامه بده. سقفش هم که طرح ولکانیه. خب حالا این چادر از هر 4 طرف این شکلی که می‌بینید توری و در داره. این زیپا رو که باز بکنی از همون بالا هوای بیرون، نمای بیرون رو داری. توری هم داره که اگر خواستی فقط باز کنی پشه و حشرات نیاد، اگر هم خواستی کلا میبندیش. خیلی هم عالی. پیم رو در میارید، کوله پشتی آزاد میشه، این شکلی باز میشه میره عقب، فقط باد هلش میده دوباره میاد. خب به قسمت اصلی رسیدیم. اینجا اون قلب راکتور هسته‌ای گالیوره. شیشم زدن روش. من اگه بودم روی این شیشه یک برچسب خنده‌داری نصب می‌کردم. این سیستم اینجا این که گفتم این برچسب خنده‌دار رو ما ویلای یکی از دوستان بودیم، یه ویلای خیلی آنچنانی، یه پارتی روم 400 متری داشت که توی این پارتی روم طبقه پایین فقط اسپیکر و آهنگ و این چیزا بود. یه اتاق دیجی شیشه‌ای داشت و روی شیشه اون اتاق دیجی نوشته بود لطفاً حجاب اسلامی رو رعایت کنید. خب ببین این قسمت تابلو برقشه و PLC هایی که اینجا کار شده برای اون برنامه نویسی هایی که لازم هستش که چه وسیله‌ای کی کار بکنه کی این کار نکنه، کجا رسید قطعش کنه، کجا رسید وصلش کنه. اینورتر 1200 تمام سینوسی، شارژر اتومات باتری 12، کنترل پنل باتری های این قسمت 300 آمپر باتری ژل داره، تانک باد، سیلندر گاز، زاپاس. همین این خودش خیلی کار برده. یعنی این شیشه الان رفله انداخته، خیلی جزئیات رو نمیتونید ببینید. میخوای بازش کنی؟ نه اینجا مثلا نگاه کن بلوک خیلی پیچیدگی های خاصی داره. در عین پیچیدگی ها شاید برای یه مخاطب عادی خیلی الان چیز باشه ها، بگه وای من پسش بر نمیام، در صورتی که کسی که قراره از این ماشین استفاده کنه اصلا لازم نیست به اینا کاری داشته باشه، چون هیچ کاری باشون نداره. نهایتا یه قطع کنه برق داره اینجا که وقتی سفر نمیره اینا قطعش میکنه، هر وقت خواست وصلش میکنه. ما بقیه اینا رو دیگه هیچ وقت باشون کاری نداره. یه لحظه صبر کن. آقای برفی چونه روزی که داشتی اینو میساختی به این فکر نکردی اگه یه روزی ایست باز رسیبت بگه بزن بغل ببینم چرا؟ چی میخوای جواب بدی؟ چرا راستشو بخوای چون میدونی که پلنمون اکثرا پلنای کشورهای خارجیه و به سمت اروپا است و بعد ماشین پلاک ایران هم خیلی سخت میگیرن اروپایی‌ها. همیشه به این فکر کردم شاید اگر این تلقو ببینی فعلا خامه، یه توضیحاتی روش میخوام بدم، مثلا باکس الکتریک که کمپر و این قسمت فیوز ها، یه چیزی که طرف اگه باز میکنه حداقل متوجه شه که با چه قسمتی سر کار داره. همه چیز شبیه به بمبه. این میتونه محفظه سوخت باشه، اینا میتونن هزار تا چیز، اینا اصلا شبیه باتری نیست، شبیه دینامیته، گاز، همه چیز آماده انفجاره. ببین یه چیزی بهت بگم، این لوازم تقریبا تو اکثر کمپرها هست، 10-20% از این کمتر، ولی جاهای مختلف چپوندنشون. یه جایی پشت باکس نمیدونم عقب، یه جایی زیر گلگیری، یه جایی جلوی ماشین. مگه میشه یه کمپر اینورتر نداشته باشه، سولار پنل نداشته باشه، شارژر باتری نداشته باشه؟ مگه میشه یه کمپری پمپای آب نداشته باشه؟ یک سری چیزا اضافه داره این کمپر، خیلی هوشمنده. مثلا قطعه اینجا هست که این قطعه به شما کمک میکنه که هیچ وقت باتریات از 11 ولت کمتر نشه. به محض اینکه باتریای شما میرن به سمت دیسچارج شدن، مسیر رو قطع میکنه، به شما آلارم میده که باتریات دارن تمام میشن و شما هیچ وقت باتریای کمپری که خیلی هم گرونن از دست نمیدی به خاطر اینکه افت ولتاژ پیدا کردن باتری خالی شده. قطعه دیگه‌ای که به شما کمک میکنه اینه که علاوه بر اینکه یک کلید مکانیکی اینجا داریم، شما از داخل کمپر یه روزی تصمیم میگیری اینو پارکش کنی بری و چند ماه اینو ولش کنی، با یه دکمه تمام مسیر قدرت قطع میشه. بنابراین این یه مزیته. مزیت بعدی اینه که
ما توی این سیستم یه سیستم حفاظتی کنترل حفاظت جان داریم. هر اتفاقی بیفته که برق 220 تولید شده توسط اینورتر بخواد جون شما رو تهدید کنه، شما رو یه لحظه برق بگیره، سیستم حفاظتی عمل میکنه و نمیذاره شما رو برق بگیره. این توی کمپرها خیلی نکته مهمیه. قسمت بعدی اینه که کنترل سایه‌بون و همه چیز اینجا حالا الکترونیکیه بماند. مخازن ما از این قسمت داره کنترل میشه. شما دیگه نمیری پایین ماشین یه دریچه رو بکشی، آب مخزن سیاه یا خاکستری تو تخلیه کنی. با یه دکمه از داخل کمپر این کار اتفاق میفته. 2 تا پمپ، یه دونه برای دوش بیرونی، یه دونه برای دوش داخل و الباقی داستان. چیز عجیب غریبی واقعا اینجا نیست. این تمام اون چیزایی که اونجا دیدی، علاوه بر اینکه اون صفحه اونجا هست، اینجا رو مبل نشستی، میخوای سایبون رو بزنی بیای بیرون، چراغو میخوای روشن کنی، تمام اون قابلیت ها روی گوشیه. خودت هم میتونی استفاده بکنی ازش. لازم نیست پاشی بری اونجا سایبون رو بزنی، چراغ رو روشن کنی، چراغ رو خاموش کنی، سقف رو ببندی یا بازش بکنی. همه این قابلیت ها روی گوشی هم قابل اجراست. الان مثلا پله رو ببند. مثلا سایبون رو زدم. الان سایبون رو مثلا زد باز شد. بذارید من تورم نشون بدم که فکر نکنید کسی اون تو بوده دکمه رو زده. این تو هم ببین. همش اینجاست. حالا پله رو بزن بره تو. پله رفت. حالا چراغا رو خاموش کن. کل چراغ آف. سایبون کمپری یکی از تفاوتاش، اگر دوستان میخوان انتخاب کنن بدونن که توی این شرایطی که ما یه کوچولو باد داریم، سایبونای معمولی قطعا آسیب میبینن. دستکایی توی اینجا پیش بینی شده که شما اینا رو در میاری بیرون، باز میکنی و اینجا یه براکت براش هست، اینو میذاری توی این براکت و همین با تک براکت همین الان میبینی که تکونای سایبون کم شد. همیشه توی اون براکت ها گذاشت. هم اگه جایی باشه که زمین خاکی باشه، نخوای این پایه جلوی رفت و آمدت باشه، تو صورتت باشه، اون پایه رو میذاریش روی زمین، میخوای مخصوص خودشو داره، اون میخو فرو میکنی داخل زمین و اون پایه رو زمین وای میسته. راجع به جینگولک بازی‌های لبه ساحل هم اگه بخوایم داشته باشیم، دیدید که دقیقاً تو کمپرها میگن که اگه از کنار دریا اومدی پاهات شنی بود. آقا ما هم از این داستانا داریم. پاهات شنی بود، یه شیر فیتینگ داری، اینو میکنی اینجا و اگه پمپ آبت روشن باشه اینجا آب داری. یه لحظه پمپ روشن کنم. روشن کن، گوشی دستت. ما این همه میگیم لازم نیست بری تو. از همینجا الان پمپ روشن. رفتم روی وای فای الکتریکی دوباره. آره اینم برای اینکه شما پاهاتو بتونی بشوری. فقط آب سرد. و چه میدونم سرش هم تغییر میکنه و این داستان. و خوبیش اینه که چرا تو جامعه کمپر به شما میگن گرون فروش؟ خب برای اینکه گرون فروشم. دلیل گرون بودن کالاهاتون چیه؟ یه بخشش واقعا اینه که این کالاها خیلیاش متفاوته با اون چیزایی که توی بازار هست. به قول خود تجهیزکارا، لوازمی که شما میاری کیفیت خیلی خوبی داره، شبیهش تو بازار زیاده و فیک. این یه بخششه و واقعا با کیفیت. علتش هم اینه که من مصرف کنندم. من رو دونه دونه این تجهیزات می‌بینی، مثلا یراق سقفو آوردم دارم دل و جیگرشو در میارم، تو شرایط مختلف آزمایشش میکنم برای اینکه میخوام بدونم که این قراره چیکار کنه و چقدر کیفیت داشته باشه. خب رضا جون مرسی که این ماشین قشنگو نشونمون دادی. هزینه ساخت این ماشین چقدر شد؟ تمام تجهیزاتی که دیدین و متریال و دستمزد و همه اینا تقریبا حدود 2,400 خورده شد. 2 میلیارد و 400 خورده هزینه کل کارهایی شد که شما روی ماشین کردید. روی ماشین شد. آقای برفی ماشین رو چند خریدی؟ اون موقع خریدم 2.5. یه تو سایه. البته میدونی ماشین صفر 2000 تا رفته. ماشین آسیه 615 رو صفر 2000 تا کیلومتر خریدی 2 میلیارد و 500 میلیون.
2,400 هم هزینه شد، تقریبا 5 میلیارد تومان، حدود 5 میلیارد تومان. دست شما درد نکنه که این ویدیوی خفن رو کمکمون کردی درست کنیم. شماره تلفنتو بهم بگو. 0912 150 52 98. این زنگوله ها رو بزنید، کانال رو سابسکرایب بکنید اگه نکردید تا الان. پیج اینستاگرامت هم بگو. رضا اسعد. رضا نقطه اسعد. اگر فارسی بزنید که خب میاد تو سرچ، اگر هم خواستین لاتین بزنید رضا نقطه اسعد. اون دوتا ای آخرش دبل هست، ASAAD. کانال آرش رو سابسکرایب بکنید چون از این ویدیوها همیشه داریم. وقتی ویدیو جدید گذاشتین بلینک کنه ببینیدش. مرسی. کانال ارتباطیمون با شما چیه؟ پیج همیشه مایکمپر.ir و کانال آرش رو دنبال کنید. شماره تلفنت هم بگو اگه کسی لوازم کمپر میخواد به چه شماره باید؟ لطفاً به واتساپ بخش فروش 0930 391 35 31. با افتخار در خدمتتون هستیم. اگه کسی بگه از طرف کانال یوتیوب کرگدن نارنجی میخوام ازتون لوازم بخرم، چند درصد تخفیف؟ چه سوال خوبی کردی. برنامه امسالمونه واقعاً. برای خریدهای پکیجی کسی که بخواد یک کمپری تجهیز کنه بهش قیمتی میدم که تمام ایرانی که هیچی چینم بگرده نمیتونه ارزون تر از ما بخره و این اگر از طرف آرش باشه یک تخفیف اکسترا هم داره. یه درصد بهم بگو. مینیمم 15% زیر لیست. کسی اگر بخواد لوازم کمپر بگیره بره همه جا قیمت بگیره، برداره بیاره پیش ما، باز هم تخفیف بگیره، جنسشو برداره ببره، بعد بیاد از شما قیمت بگیره، شما قطعا قیمتت پایین‌تر خواهد بود حتما، و بازم 15% هم به خاطر اینکه از طرف کرگدن نارنجی اومده داره خرید میکنه بهش تخفیف دیگه گفتی دیگه. باش. حالا سوال بعدی که خیلی مهمه، اگر من اومدم از شما توالت خریدم، توالتم به هر دلیلی خراب شد، به عنوان یه فروشنده چی کار میکنه؟ فقط توالت نه، تمام قطعاتی که از ما میخرید 0 تا 100 قطعات یدکیشو تأمین میکنیم. تو دوره گارانتی هیچ هزینه‌ای برای شما نداره و در بیرون دوره گارانتی حتما قطعاتشو متعهدیم تأمین کنیم. مرسی که انقدر ماهی زنده باشی. مرسی از شما که زحمت کشیدید این ویدیو رو نگاه کردید. امیدوارم ازش لذت برده باشید. این ویدیو رو بفرستید برای اون دیوونه هایی که میشناسید کمپر دوست دارن یا میخوان یه روزی سوار کمپر بشن و به جامعه دیوانگان شیدای کمپری وارد بشن. مرسی از روزبه و رضا. قربونه.